بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم کن لولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعة و فی کل ساعة ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. سلام علیکم. امشب من میخوام راجع به یک اتفاقی که در سال پیش که مسافرتی داشتم به تگزاس برای شما بازگو کنم و از نظر پزشکی مورد بررسی قرار بدم. داستان از این قرار است که یکی از همکاران ما که در تگزاس تبابت میکنه و از پزشکان بسیار حاذق هست و فعالیت‌هایی هم در ایران دارد، ایشون برای خانمش اتفاقی افتاد در حین مسافرتی که از تهران به تگزاس داشت. در طول پرواز از اروپا به تگزاس ناگهان دچار تنگ نفس، تپش قلب و عرق سرد میشه و وقتی هواپیما در فرودگاه تگزاس به زمین میشینه متاسفانه این خانم فوت میکنه. حالا داستان این خانم چی هست و مسائلی که مربوط به این کیس پزشکی میشه من میخوام چند کلمه برای شما اینجا بازگو کنم. ما یه بیماری داریم به نام پولمونری امبولی یا آمبولی ریه و این خانم این مشکلی که برایش اتفاق افتاده بوده در هواپیما متاسفانه آمبولی ریه بوده. حالا آمبولی ریه از کجا پیدا میشه و چه علتش چی هست؟ میدونید که در هواپیما مدت‌ها در حدود چندین ساعت آدم مینشینه و حرکتی نداره. معمولاً خون در پاها لخته میشه و این لخته حرکت میکنه به صورت آمبولی. وقتی لخته در جریان خون حرکت بکنن این را بهش میگیم آمبولی. وقتی در داخل پا باشه ترومبوز هست، یعنی لخته هست، لخته که به دیوار رگ چسبیده. وقتی این حرکت بکنه و بیاد به سمت رگ‌های داخل شکم و بعد وارد قلب بشه، این مثلا گردش خون ریه را دچار اشکال میکنه و بار قلب را زیاد میکنه و ما مواجه میشیم با یک بیماری به نام آمبولی. اصولا در هواپیما میگن وقتی که آدم مسافرت طولانی داره بیش از چندین ساعت هست بهتره که هر یک ساعتی بلند شه، راه بره، فعالیت بکنه تا خون در داخل پاها به گردش در بیاد. ما جراح قلب معتقدیم که در بدن 2 تا قلب داره. یکی قلبی است که در داخل سینه است و قلب دوم هر انسانی عضلات پشت پاش هست، یعنی در ساق پا عضلاتی هستن که در اثر راه رفتن و فعالیت این گردش خون از پایین به بالا، خون سیارگی باید بیاد به سمت قلب و این کار را عضلات ساق پا انجام میدن. وقتی که برای مدت طولانی پا آویزون باشه یک حالتی به نام استگنیشن یا رکود خون یا استاز به اصطلاح رکود خون در داخل پاها انجام میشه و هر وقت که خون در یک جایی متمرکز باشه و حرکت نکنه منجر میشه به لخته. پس یکی از علتهای لخته در داخل پا میتونه که بی حرکتی باشه. شما دیدید که ما جراحا وقتی که عمل جراحی انجام میدیم رو هر مریضی معمولا روز اول یا دوم بعد از عمل سعی میکنیم مریض را به حرکت در بیاریم، از تختش بلند میکنیم، راه ببریم و این حرکت باعث میشه که خون که در داخل پاها در اثر استراحت و زیر بیهوشی تجمع پیدا کرده در اثر راه رفتن به حرکت در بیاد.
مریض هایی هستن که به اصطلاح برای مدت های طولانی بستری هستن در روی تخت. اینا خطر ترومبو امبولیزم دارن، یعنی خطر پیدایش لخته در داخل خون، معمولا در ساق پا یا در لگن، و بعد حرکت این لخته به سمت ریه و عروق ریه که باعث آمبولی ریه میشه. البته این تشکیل لخته علل مختلفی داره. یکی از اینها میتونه سرطان باشه. معمولا مریضایی هستن که سرطان تخمدان دارن یا سرطان به اصطلاح غده پانکراس لوزون معده دارن. اینها هم خیلی مستعد هستن به اصطلاح پیدایش لخته. اگر شما تصادفی داشته باشید، شکستگی در لگن، در ساق پا، در ران داشته باشید و مجبور باشید که عضوی مثلا پا رو گچ بگیرن، گچ هم میتونه که برای مدتی این حرکت را از بدن بگیره و نتونه آدم حرکت عضلاتی داشته باشه، خون در پاها لخته بشه. البته بعضی از بیماری ها هم هستن که مستعد میکنن پیدایش لخته رو در داخل پا و بعداً حرکتش به سمت ریه. مثل فرض کنید بیماری هایی که ناراحتی قلبی دارن یا بیماری هایی که سکته کردن قبلا، یا افرادی که واریس دارن در پا. دیدید که رگ‌های پا بعضی وقتا رگ‌های سطحی خیلی متورم و حالت تسلیمانه پیدا میکنه و این گشاد میشه به اصطلاح و خون در داخل رگ‌ها میتونه که لخته بشه و بعداً. حالا اگر که یه اسلاید رو بچرخون، اسلاید اول رو به من نشون بدید تا من یه مقداری راجع به این گردش خون پا بیشتر توضیح بدم. این اگر بشه یه مقداری اصولاً در اندام تحتانی 3 تا گردش خون ما داریم. یکی گردش خون شریانی هست که خون را از بالا، یعنی از طرف قلب میاره به سمت پایین. این گردش خون شریانی خیلی اهمیت داره، از بالا میاد پایین. یه گردش خون وریدی هست، خون سیارگی، خونی که اکسیژنش از دست داده و باید برگرده به سمت ریه اکسیژن گیری بکنه از داخل وریدها، رگ‌ها، به اصطلاح وینوس سیستم از پا میاد به سمت بالا. اگر میشه نور رو کمتر کنید که ببینید شما نور چراغ‌ها و سیستم وریدی در پاها معمولاً 2 تا سیستم هست که یکی سیستم عمقی هست و یکی سیستم سطحی هست. در هر 2 تا سیستم میتونه پیدایش لخته بشه. لخته هایی که در سیستم عمقی پیدا میشه به سرعت میتونه به سمت قلب در حرکت بشه و بعد بره داخل ریه. سیستم سطحی معمولاً به اصطلاح لخته‌ای که تشکیل میشه و بیماری که به وجود میاد بهش میگن ترومبوفلبیت یا فلبایتیس یا فلبیت، یا ورمی که در رگ‌های سیارک پیدا میشه و به علت لخته هست. این سیستم سطحی معمولاً خطری نداره، معمولاً با استراحت و چند روز بی حرکتی میتونه این لخته خوب بشه و به اصطلاح جذب بشه. ولی در سیستم عمقی حتما باید مریض تحت درمان قرار بگیره. داروهای مختلفی هست که استفاده میکنیم، داروهای ضد انعقاد خون و به اصطلاح استفاده از جوراب‌هایی که به اصطلاح فشار میاره روی پا و آسپرین و بعضی داروهای دیگه هستن که این میتونه لخته را لیز بکنه و حل بکنه و از بین ببره. حالا اسلاید بعدی رو بهشون برید لطفاً. حالا فرض کنید یه لخته در ساق پا هست اینجا. این لخته
این در داخل رگ چسبیده، ناگهان به یه علتی کنده میشه، جدا میشه از دیوار رگ و در همراه مسیر خون میاد تا بالا. اسلاید بعدی را نشون میدید لطفاً. اینجا ببینید ما دو تا رگ داریم که خیلی بزرگ داخل شکم. یکی رگ آورت هست که خون شریانی را میره به سمت پایین به طرف پاها. این رگ دومی رگ به اصطلاح سیارک هست، ولی در جاف تحتانی است که خون را میره به سمت بالا به سمت قلب. اگر لخته داخل این رگ باشه به سرعت میاد وارد دهلیز راست و بعد وارد بطن راست و بعد وارد شریان ریوی میشه که زیر اون شریان آورت هست. این پایین دست راست بالا بسته به اینکه این لخته در کجای ریه گیر بکنه علائمش در بیمار متفاوته. اگر لخته بزرگ باشه و همین ابتدای رگ، یعنی در شارک قبل از اینکه رگ به دو شاخه یعنی راست و چپ، ریه راست و چپ تقسیم بشه، این میبینید ریه سمت راست سمت چپ. این علائم مریض خیلی شدیده، یعنی به سرعت مریض فشارش افت میکنه چون دیگه قلب راست نمیتونه خونش رو وارد ریه بکنه و فشار قلب راست میره بالا، مریض دچار عرق سرد میشه، تنگ نفس پیدا میکنه و تپش قلب و حتی ممکنه مرگ ناگهانی داشته باشه، یعنی سادنس. یکی از علتهای مرگ ناگهانی همین پیدایش لخته، به خصوص لخته های بزرگ که شارک را گرفته و این در واقع اکسیژناسیون و کار ریه و قلب با هم مختل میشه. از عواملی که گفتم در پیدایش لخته دخالت دارن غیر از سرطان و مثلا بیماری ها و چیز، ضربه هم هست. گاهی وقتا در اثر تروما تصادف های شدید که ضربه هست به ساق پا لخته تشکیل میشه و بعداً میمونه. یا مریضایی که مثلا عمل جراحی کردن، بعضا شنیدید که مریض میگن خیلی خوب بوده بعد از اون ناگهان حالش خراب شده و بعد فوت کرده. این میتونه یکی از علتاش پیدایش لخته در داخل همین سیستم وریدی بعد حرکتش به سمت ریه و آمبولی ریه باشه. آیا واقعا خود به خودی هم لخته به وجود میاد در پای؟ یعنی آدم هیچ موردی نداشته باشه، سابقه بیماری نداشته باشه، ضربه‌ای نخورده باشه؟ بله، گاهی وقتا ممکنه که مخصوصا در خانم‌هایی که به علت بسیار جلوگیری از حاملگی قرص ضد بارداری مصرف میکنن، اینها هم اگر سابقه ای داشته باشن نباید این قرص را مصرف کنن چون باعث پیدایش لخته میشه. به خصوص اگر واریس داشته باشن یا سنشون از 35 سال بالا باشه و سیگاری هم باشن، خیلی مستعد هستن به پیدایش لخته در داخل پا و یا آمبولی. البته بعضی از بیماری‌های نادری هم هست که خیلی کم هست. خود این بیماری همچون نادری هم نیست و به اصطلاح آمبولیریه شاید در حدود 900,000 نفر در آمریکا اینجوری که آمار دادن هر سال دچار این بیماری میشن که اینها از این 900,000 نفر در حدود 100,000 نفرشون به صورت ناگهانی و دفعتن هست، 30% یا در حدود 25%شون اینا میتونن مرگ ناگهانی داشته باشن، یعنی بعد از که آمبولی پیدا شد بیمار تلف بشه. و البته 50%شون بعد از این که یه بار آمبولی کردن ممکنه دفعه دوم هم برایشون اتفاق بیفته، چون یه بیماری زمینه‌ای دارن حتما اتفاق بیفته. بعضی از موادی است که خداوند متعال در بدن به آفریده به وجود آورده که اینا خود به خود مانع از این میشن که به اصطلاح آدم در داخل سیستم گردش خونش لخته به وجود بیاد و این بیماری را دچار بشه. اون مواد شامل
پروتئین های مخصوص هستن که به اسم پروتئین C و پروتئین S نامیده میشن و اگر اینها مقدارشون به طور مادرزادی در یک شخصی کم باشه، کافی نباشه، اینها خودشون باعث میشن که دفعتا لخته به وجود بیاد و اینها باید حتما تحت درمان دائم تا آخر عمر باشن که اینها بسیار بعضی مواد رو داخلشون کم دارن داخل بدن. البته من به اینجا خاطره میدم چون مسئله درمان این بیماری خیلی مسئله مهمی است. مریضایی که آمبولی میکنه حتما باید در بیمارستان بستری باشن، در آی سی یا سی سی او و داروهای ضد انعقاد بهشون میدن از داخل رگ و بعد اینا رو تبدیل بکنن به قرص. تا 2 سال باید اینا دوا بخورن و اغلب هم اگر به موقع برسن مشکل حل میشه. گاهی وقتا لخته به قدری شدید هست و اونجا خفت افتاده به اصطلاح در داخل رگ ریه که به هیچ وجه با درمان با دارو رفع نمیشه که اینا رو باید حتما عمل جراحی کرد. البته نادر است. من به عمر جراحیم در حدود 35 سال که جراح قلب بودم فقط 1 مورد یا 2 موردش داشتم یادم هست که خانمی بود که با همین حالت تنگ نفس و شوک و عرق سرد و کاهش فشار خون و اینها اومده بود و اینها میدونید که بلافاصله میفرستنشون برای سی تی اسکن ریه، سونوگرافی، اکوکاردیوگرافی، ایکیجی یا نوار قلب اینها و تشخیص که داده میشه. گاهی وقتا لخته به قدری شدید هست که کار قلب رو مختل میکنه. به در این صورت باید جراح قلب بره و سینه رو باز بکنه و وارد اون رگ بشه و اون لخته رو بیاره بیرون که خوشبختانه مریض ما هم در اون زمان که عمل کردیم خوب بود و مشکلی نداشت. حالا من سوال وقت میدم به حضار محترم، اگر سوالی در این زمینه دارن بفرمایید من پاسخ خوب باشم. بفرمایید. خیلی ممنون اولا که خیلی مفید بود، دستون در نکنه، سپاسگزار زحمت کشید. آماری در این زمینه هست که افرادی که سوار هواپیما میشن کلاً چند درصد در چه سنینی یا مثلا از لحاظ زن و مرد بودن، بچه بودن، اینا آماری تو این زمینه منتشر شده از نظر پژوهشی؟ بله. به شما عرض بکنم که متاسفانه در خانم ها این ناراحتی خیلی شایع‌تر است تا آقایان و هرچی آدم از کودکی به سن بلوغ و بعد به پیری بره شانس پیدایش این بیماری درش زیادتر میشه. در بچه ها کم و در افراد بالغ بیشتر. در مسن ها مثلا از 50-60 سال به بالا آدم خیلی باید مواظب باشه. به خصوص توصیه میکنن که گفتم در اوایل عرایزم وقتی آدم سوار هواپیما میشه و مسافرت طولانی داره حتما باید چند تا کار را واجب که انجام بده از نظر پزشکی. یکی که هر 1 ساعتی لااقل بلند شه توی اون راهرو قدم بزنه، یک چند دقیقه قدم بزنه که گفتم اون قلب دوم آدم به کار بیفته و خون را درناژ بکنه و بیاره به سمت بالا. همینطور در حالت نشسته هم میشه آدم یک ورزش هایی را انجام بده که این کار به خوبی انجام بشه. مثلا اینکه روی کف پاش فشار بده یه مدتی در حالت انقباض عضلات فشار بده یا پاشو بیاره بالا یه مدتی نگر بداره در حالت درازکش یا خم بکنه یا گاهی وقتا در شکم این زانوها رو خم بکنه که این خون به اصطلاح از اون حالت رکود خارج میشه. در 1856 آقای به نام آدولف ویرشو یک پاتولوژیست آلمانی بود. این گفت که 3 علت اساسی اتفاق میفته که به اصطلاح این خون داخل رگ به وجود میاد. یعنی 3 چیز باید باشه تا این اتفاق بیفته. اول از همه استازیس یا رکود یا سکون
یا تجمع خون در داخل پا هست. یعنی وقتی برای مدتی پا را حرکت ندید، خونان در پا انباشته میشه و خود همین انباشته شدن در رکود باعث پیدایش لخته میشه. این اولین چیز که استیزیس یا رکود یا تجمع خون است. دومی که باید که یک حالتی به نام هایپرکواگولوپاتی یا افزایش انعقاد پذیری خون به وجود بیاد. یعنی بعضی ها هستن که خونشون زود لخته میشه، زود منجمد میشه و این حالت گفتم در بعضی از بیماری‌های ارثی هستن که اون موادی که خداوند به نام پروتئین C یا S یا اون فاکتور لایدن هست که فاکتور خونی هست، فاکتور 5 هست، اینا اگر خوب درست نشه دچار موتاسیون بشه، اینا خونشون لخته میشه، زود لخته میشه و اینا مستعدن به چیز پیدایش لخته. و غیر از این باید یک آسیبی هم در دیواره رگ باشه، یعنی یک صدمه‌ای، یعنی یک رگ سالم نمیتونه خود به خود باعث پیدایش لخته بشه. به خاطر همینه که اونایی که واریس دارن رگ وریدشون سیارکشون مریضه، دیوارهاش دچار آسیب پاتولوژی پیدا کرده و اون نمیتونه که رگ خوبی باشه، بنابراین پیدایش لخته. این سه تا البته آماری که فرمودید هست، واقعا گفتم شیوع این بیماری حدود 1 در 1000 هست، یعنی از هر 1000 نفر یا 1 یا 2 نفر در هر 1000 نفر میتونن به این بیماری دچار بشن. حالا در چه شرایطی و چیست که عرض کردم، میتونه بعد از عمل جراحی باشه، تو مسافرت باشه یا حتی مسافرت با ماشین. شما 1-2 روز از این بره مثلا کانادا میرید به اون بر مسافرت میکنید، خود رانندگی پاها آویزونه و این باعث میشه که خون در پاها تجمع کنه. به خاطر همینه میگن هر 1 ساعتی شما متوقف بشید، چند قدمی چند دقیقه راه برید و این پمپ قلب به اصطلاح بایش‌های پا به حرکت در بیاد و این جلوی لخته را بگیره. بفرمایید. سلام علیکم، تشکر میکنم. سخنرانی مختصر، مفید و خیلی کاربردی بود. دست شما درد نکنه. سوالی که من دارم اینه که سر شدن دست و پا یا خواب رفتن دست و پا اینا علائمی هست برای این قضیه یا نه؟ یعنی ربطی به اون قضیه؟ نه، ببینید که سر شدن اتفاقا سوال خوبی فرمودید. اگر اون سیستم شریانی که خون روشن را به پا، به اندامهای تحتانی به پاها میاره، اگر اون سیستم دچار اشکال بشه، خون رسایی مختلف شه، مثلا یه رگ تنگ باشه یا یه لخته در شریان گیر بکنه. گفتم ما 3 تا سیستم داریم. یک سیستم شریانی داریم در اندام تحتانی که خون روشن را از قلب که اکسیژن هست و برای سوخت و ساز لازمه میاره به پاها، خون کثیف سیاه برمیگردونه از راه وریدها به پا به قلب. و یکم سیستم لمفاتیک، لمف، که اونم سیستم جداگانه است که داخلش خون نیست ولی ماده شبیه شیر هست، شیری رنگه، مثل لمفه و اینا هم اسپان که اونم اگر مشکل پیدا بکنه، دیدید بعضیا پای فیلی دارن که بهش میگن الفانتیازیس، پاشون مثل پای فیل خیلی کلفت و قطور و کدور، اون برای که سیستم لنفاویشون اشکال پیدا کرد. در سیستم شریانی اگر که مشکلی پیدا بشه، اولین علائمش حالت نمنس و بیهسی و سر شدن و خواب رفتگی و اینا هست. البته بعد تغییر رنگ پوست، بعد علائم دیگه پیدا میشه، نبض نداریم، نمیدونم مشکلاتی بعد نشون میده که این سیستم شریانی مختلف. بفرمایید. من به دلیل بیماری واریس که دارم بعضی وقتا که خب خیلی سرپا میستم یا مشابه همین شرایطی فرمودید، بعدش که اگه برسم منزل یا جایی که محل استراحته، خیلی برام
جذاب علاقمندم که دراز میشه مثلا پامو بذارم به دیوار اینها که این چیز بشه. بسیار کار خوبی میکنید. همین چون یکی از دوستانی که دفعه همراه ما بود توی برنامه منو خیلی برحذر داشت از این کار، گفتم همین رو گفتش که بلافاصله گفت این حرکتش از مثلا چیز باشه، من خواستم اینو چک کنم. همین سوالم بود که دقیقاً کار خوبیه یا درست نیست بالاخره. کار خوبیه. کار اتفاقاً کسانی که واریستان چند تا کار رو نباید انجام بدن. یکی اینکه در جا وایسن، اینجا باید در حرکت باشن. بیشتر ما پزشکان میگیم که بیشتر اونایی که فروشنده هستن و روی پشت دست هستن اونا بیشتر واریس میگن. خود جراح هم که زیاد عمل بکنن و پا وایسن اونا یکی از علتش واریس میتونه وجود بیاد. ولی اصولا واریس درمان جراحی است، یعنی کسی که واریس داره باید حتما بره عمل بکنه. ولی خب اگر خفیف باشه پوشیدن جوراب‌هایی که به اصطلاح graduated stocking pressure stocking به اصطلاح فشار تدریجی میاره، یا همین بالا گرفتن پا، بالا نگه داشتن پا، یا گاگای جمع کردن پا داخل شکم و این حرکات انقباضی که وجود میاد میتونه که خون را تخلیه بکنه. دوستمون در رابطه با خواب رفتن پا پرسیدن. من میخوام یه حالت دیگه رو بپرسم از شما که بیشتر هم شبا اتفاق میفته، یعنی زمان خواب ماهیچه‌های ساق پا حالت ضعف بهش دست بده، یه حالتی که انگار دوست داشته باشه یه چیزی بیاد روی پاش قرار بگیره. اینم مرتبط هست با این موضوع ضعف پا. ضعف پا مربوط به این بیماری نمیشه، ولی میتونه به علت به اصطلاح اختلال در سوخت‌وساز عضلات باشه. گاهی وقتا فعالیت زیادی در طول روز انجام دادن، مقداری اسید لاکتیک و مواد زائد تجمع پیدا میکنه در این ماهیچه ها، باید اینا تخلیه بشه تا اینکه به اصطلاح اون حالت ها برطرف بشه. بفرمایید. اشاره فرمودید که راه علاج واریس عمل کردن است. حالا تو آمار اینایی که عمل میکنن بر نمیگرده یا اینکه مثلا کانسیکونس این عمل ساید افکتاش مشکلات بعدی نداره، اصلا عمل رو یعنی چیکار میکنن برای عمل واریس؟ اینا برام سوال شد. در عمل واریس عمل خیلی راحتیه، به عملهای عروق عمل راحتیه، بهش میگن وین استریپینگ به اصطلاح. اون سیستمی که ما گفتیم سیستم، اون اسلاید اولی را دوباره بی زمان نشون بدیم. بله همین. ما یه وریدی داریم به نام ورید لانگ سافنس وین، ورید سافن بزرگ که از ناحیه قوزک داخلی پا شروع میشه میاد تا بالا در ناحیه کشاله ران، این خون سیاه‌رگی را میریزه به ورید فمورال یا ورید رانی و در عمل وین استریپینگ میون توسط میله بلند که سرش یه گلوله داره از پایین به بالا این را وارد رگ میکنن، میارن در کشاله راه اینا از بسیار زخم خارج میکنن و بعد سرتاسر این بسیار رگ که از ناحیه قوزک پا هست تا کشاله راه اینو سرتاسر میکشن، از زیر پوست میکشن بیرون و کاملا میارن بیرون. این خیلی مشکلی نداره، برای که این رگ بیمار معمولا و کاری انجام نمیده، فقط باید سیستم عمقی سالم باشه. این خیلی مهمه. سیستم ما دو تا سیستم، این سیستم سطحی هست، این ورید در زیر پوسته. سیستم عمقی داریم که خون پا را توسط رگ‌های بزرگتر در لای عضلات عمقیه، زیر پوست نیست، کمی داخل عضلاته. اون سیستم باید کار بکنه تا ما بتونیم اینو در بیاریم، چون اگر این سیستم عمقی خراب باشه و این رو در بیاریم بعدا پا برم میکنه. بعد از عمل واریس حتما باید از سلامت سیستم عمقی مطمئن باشیم.
این ورید سطحی رو بیارید. حتی میارید بیرون؟ بله. بعد که مرحله بعدش چی دکتر؟ بعد از اینکه بعدش که آوردی بیرون یه زخم کوچولی برای چند سانتی متر بالا پایین رو می‌ریزیم تمام میشه. البته در بعضی از جاها این رگ شاخه داره، یعنی شعباتی داره از پایین تا بالا که میاد، یک برنچ‌هایی داره که اون برنچ‌ها رو باید با شکاف‌های کوچیک کوچیک اینا را چیز کنیم و اونام را که بیماره در بیاریم. چون می‌بینید اونایی که واریس دارن زیر پوستشون معلومه که چه رگ‌هایی. اونا قبل از عمل باید نقاشی کنیم، خط بکشیم، مشخص کنیم اینا رو باید در بشیم. مثلا اینا رو باید قبل از عمل مشخص کنیم و عمل کنیم. رگ جایگزین نمیشه بعداً به هیچ عنوان؟ احتیاجی نیست، نه. ببخشید. اخیراً باید مقایسه کنیم یه دفعه مثل سنگ صفر میشه. نشونه خطرناکه. البته این اگر اگر دائم حتما این صفر بشه با یکی از همین تشخیصات کرموفیلوبایتیس و فیلوبایتیس و حتما باید برید شما داپلر عروق پا انجام بدید، تشخیص داده میشه که این داخل رگ لخته هست و ورم و دم. ولی معمولا این حالتی میگه گاهی وقتا پیدا میشه، این علت اسپاسم، علت انقباض ناگهانی عضلات پا هست که بعدم گاهی وقتا میبینید که تو شنا کردن آدم پاش میگیره، اون حالت کرامپش میشه. آره، مثل گرفتگی عضلات یا کرامپ هستش. اون با این بیماری خیلی چیزی نداره. این آمبولی موقع خواب ایجاد نمیشه؟ آمبولی هیچ وقت معلوم نمیکنه که هر زمان که لخته ای حرکت از جای خودش کنده شد، مثل سنگی که از به اصطلاح بالای کوه سرازیر میشه میاد پایین، یه دفعه اتفاق میفته. این هم یه بیماری ناگهانی است. یه دفعه این حالا ممکنه چند روز طول بکشه تا برسه به خودش، به قلب و جاهای چون این لخته ممکنه جاهای مختلف بره توی مغز، بره توی قلب، بره توی ریه، هر کدومش علامت خاصی داره. ما راجع به آمبولی ریه صحبت کردیم، یعنی رگ‌هایی که خون را میبرن به ریه برای تصفیه اکسیژن اینها، اونا داخلشون لخته پیدا میشن. ولی معلوم نمیکنه که شب و روز نداره. هر موقعی ممکنه اتفاق بیفته. حالا اگه کسی مثلا این اتفاق براش افتاد، مثلا خدای نکرده تو هواپیما چه همراه چه کاری میشه انجام داد؟ به عنوان حالا مثلا یه کاری که حالا یه مقدار طرفون البته اولین کار اینه که اکسیژن بشه، چون اولین علامتی که پیدا میشه شورتنس آف برسته، یعنی تنگ نفسه، چون ریه که اکسیژن رو باید بگیره از هوا و بده به خون، ریه خون داخلش پخش نمیشه دیگه، شاخهای رگ دچار اشکال میشه گردش خونش و تبادل اکسیژن هست. اینه که اولین باید ماسک اکسیژن بزنن که حالت تنگ نفسش خوب بشه. البته گاهی وقتا حالت فشار خون، یعنی فشار خون افت میکنه به خاطر که پمپاژ قلب هم دکتر خون را نمیتونه بفرسته بیرون سمت ریه، چون راش جلوش بلوکه، بسته شده و این حالت باعث میشه که فشار خون هم بیفته. دادن مایعات هم اگر کسی باشه که بتونه سرم بس کنه. بهترین کار اگر زود برسونم مریض را به این مرکز مجهز، اون داروهای ضد انقباض مثل هپارین و داروهای مخصوص شروع بکنم تا اینکه این از پیشگیریش جلوگیری، یعنی لخته بیشتر نشه و به مرور زمان این بدن خودش را چیز بکنه و دنبال سوالی که ایشون فرمودن، حالا یه نکته از نظر مهندسی به ذهن من میرسه، حالت خوابیده از نظر فشار هیدروستاتیکی
یه حالت توازنی از نوک پا تا سر، یعنی اون حالت استگنیشن که شما گفتین ایستاده هستش، احتمالش بیشتر لخته شدن و اینا، ولی در حالت خوابیده اون فشار متعادل میشه. بله امکانش هست که لخته به وجود بیاد در اون زمان. بله. ولی که لخته کیکنده بشه اون معلوم نیست. یعنی لخته‌ای که پیدا شده ممکنه مدت‌ها هم باشه. اینایی که ترومبوفلوریت میگیرن پاشو برم میکنه درد داره و اینها، گفتیم گاهی وقتا تا 2 سال بعد معالجه بشن. 50% اینها وقتی که خوب شدن دوباره عود میکنه، ممکنه دوباره لخته به وجود بیاد. بنابراین ممکنه لخته‌ای باشه ولی حرکت نکنه، آمبولی به وجود نیاد. آمبولی وقتی پیدا میشه که حرکت بکنه، لخته کنده بشه و در جریان خون قرار بگیره. ولی این حالت خوابیدگی اصلا یعنی عامل ایجادش ممکنه نباشه اصلا. نظر شما اینه؟ نه، عامل ایجاد لخته نمیتونه باشه. خب جلوگیری از تشکل لخته چی هستش؟ عرض کردم که برای جلوگیری از تشکیل لخته که راه بریم، تو هواپیما راه بریم. عمل کرده مریض تو تختش نخواب، به خاطر که درد داره باید بلندش کنیم بگیم راه برو، به خاطر جلو. چون یکی از عوارض بعد از عمل همین پیدایش لخته است. پوشیدن جوراب‌ها و اونایی که یه مشکل دارن دادن داروهای ضد نگاه. داروی ما داریم کومادین یا ورزش به طور کلی کسی که مرتب ورزش میکنه لخته براش تشکیل نمیشه. 100% پیشگیری میکنه. خود ورزش خیلی مهمه. لخته چند میلیمتره؟ چقدر اندازه‌اش چقدره؟ اندازه‌اش ممکنه کوچیک باشه، به اندازه مثلا یه عدس کوچولو تا یه چیز گنده‌ای مثل نه معمولا شکل رگه، در واقع کلفتی یک رگ که ممکنه 1 سانتی، نیم سانتی یا 2 سانتی باشه، لخته بزرگ که اونا واقعا کشنده است. یعنی سریع قبل از که مریض برسه به بیمارستان معمولا اینا فوت کنه. این لخته خیلی بزرگ باشه و در بس جلوی خروجی قلب رو بگیره که خون نتونه اصلا وارد ریه بشه، یعنی راه شریان اصلی رو بگیره قبل از که دوش آفا بشه. این رگ کلفتی هست که حدود 1 سانتی 2 سانتی شریان ریه، بعد این میره در ناف ریه به ریه راست و ریه چپ دن. اگر قبل از دوشاخه شدن بگیره خیلی وحشت. و کجای ریه هم بگیره مهمه. مثلا اگر در محیط ریه باشه، یعنی نزدیک سطح ریه باشه، خطرش کمتره. هرچی نزدیک ناف ریه باشه، یعنی قسمت مرکز باشه، خطرش زیاده. بفرمایید. خوردن آسپرین در حل شدن لخته اثر داره؟ جلوگیری میکنه، بله. یکی از چیزهای به همین آسپرین است. یعنی به طور ما هفته یه بر یه دونه یا دائم؟ نه، معمولا البته میگن آدمایی که سنشون از 40-50 ساله یه آسپرین بچه باید بخوره. به خاطر همین مسئله است. نه هر روز، نه هفته یه بار فایده نداره. آمبولی مغزی احتمالش بیشتر یا آمبولی ریوی؟ آمبولی ریوی می‌بینید قائلی بشید اثرای سیستم وریدی معمولا میاد، ولی آمبولی شریانی معمولا لخته‌ای که داخل قلب هست، قلبی که پمپاژ خون رو بفرسته داخل آورت میکنه بره توی رگ‌های گردن و بیاد داخل مغز. این سکته مغزی. کسی به هپارین حساسیت داشته باشه احتمال تشنج هم داره باشه. دچار لخته خون شده، هپارین استفاده کرده، بعد هپارین ریاکشن برخوست داده. بله، در بعضی موارد خیلی کم به ندرت 1-2% موارد خود هپارین که باعث جلوگیری لخته میشه باعث لخته میشه. و اون بعضی مواردی هستن که بیماری ها مشکل دارن. در واقع خود بیمار یک بیماری ارثی است که این حالت به وجود و باید داروی دیگه داره. اشخاصی که بیماری مرضی هستن
خودم یک مریضی ترومبوسایتوپنی داشتم. ترومبوسایتوپنیا نه مشکل نداره، مسئله نیست. چطور دردایی رو توی دست یا پا باید نگران یه دردای مزمنی هست بعضا توی یکی از پاها از این ممکنه عصبی هم باشه ولی چقدر مربوط میشه به خود دردا باید ببینیم علتش چی هست. دردای مزمن ممکنه در پا یه سیاتیک باشه، مثلا مریض سیاتیک داشته باشه یا واریس داشته باشه. علائمش چیه؟ اگر واریس و سیاتیک رو بخواید ازم تشخیص بدید، دردی که توی که شاله ران ادامه پیدا میکنه تا زانو؟ نه واریس خیلی راحته، تشخیص با یک اول معاینه معلوم میشه که بریدهای سطحی متورم هستن، انگوش هستن، دیلاته شدن، گشاد شدن، از زیر پوست معلومه کامل. و با سونوگرافی داپلر کاملا مشخص میشه که این سرعت گردش خون در داخل رگ‌های مریض چجوریه. از اون تشخیص میدن که واریس چقدره، چند شدید، خفیف، چیز هست. بعد تو همین ناحیه دست و سینه و کمر چطور؟ یه سری دردها هستن که عضلانیه، اینو چجوری تشخیص بدیم با درد؟ خب با بررسی هایی که میکنیم یکی بیمارا رو میذاریم کنار. مثلا نوار قلب بررسی های معاینه پزشکی که انجام میدیم، نوار قلبی که میگیریم، گوش میدیم قلب رو، عکس سینه که میگیریم، اکوکاردیوگرافی میکنیم، تست ورزش میکنیم، نمیدونم چی انجام میدیم، میفهمیم مریض قلبش ناراحتی نداره، مشکل نداره. ما میریم سراغ چیزایی. ممکنه یه درد داخل سینه مربوط به ریه باشه، ممکنه مربوط به قلب باشه، ممکنه درد از پایین به بالا از کیسه صفرا باشه، ممکنه از میریش باشه که معده ریفلاکس داشته باشه، مثلا محتویات معده بیاد داخل میری، اونم یه دردی داره معمولا در بالای شکم احساس میشه و این حالت ها هست. صلوات میخوایم بفرستیم. خیلی خوشحال شدم که در خدمتتون هستم امشب و ما یک روز دیگه رفع زحمت میکنیم میریم انشاءالله تا دیدار بعدی. و خداوند من یه حدیثی هم از حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم صلواتی بفرستیم. می‌فرماید که النعمتان مجهولتان الصحة و الامان. واقعا قدر این سلامتون را مخصوصا در شهر غربت اینجا که ما هستیم هممون ما ببینیم، یعنی واقعا سلامتی چیزی هستش که قدرش مشخص نمیشه و واقعا این دوتا امنیت و سلامت دوتا چیز هستن که هیچ وقت ارزشش شناخته نشده. وقتی آدم ارزشش تا میشناسه که به قول سعدی که میگه به اصطلاح داستان تعریف میکنه که یک پادشاهی با یک غلامی در کشتی نشسته بود، بعد کشتی را افتاد، این غلامه خیلی ترسیده بود، ناراحت بود، ناله و فقان میکرد، پادشاه خیلی ناراحت شد، یعنی اعصابش تنگ شد و خیلی عصبانی شد از دست این غلام. یه حکیم اونجا نشسته بود، گفت که آقا من بلدم کاری انجام بدم. گفت خیلی ممنون میشم یا بتونی اینا ساکتش کنی، خیلی ما رو داره اذیت میکنه. گفت که بگیرتش بندازتش دریا. گرفتن آقا رو انداختنش دریا غلامه، بعد یه چند تا ورد آب خورد و اینها، بعد موش گرفتن آوردن به سکان کشتی بستنش اینا، بعد هیچی دیگه نگاه رفت اونجا نشست. گفتن حکمتش چی بود؟ گفت که این قدر به اصطلاح سلامت کشتی را ندیده بود، نشیده بود و لمس نکرده بود و درک نکرده بود و اون متوجه شدن آبم تجربه نکرده و نشسته بود چه طعمی داره. حالا که فهمیده اینها ساکت شد. قدر نعمت کسی داند که به بلایی گرفته. تشکر. دست شما در نکنه.
خودتون آقای دکتر سلوان